عرض درود و سلام گرم به شما هموطنان عزیز. امیدوارم که در هر جای کشور که هستین شاد و تندرست باشید. همینطور سلام و درودی میگم به هموطنانی که در خارج از ایران هستن و همونطوری که همه میبینیم این روزها همه ما داغدار عزیزان از دست رفته هستیم. در این اول برنامه جا داره من هم به نوبه خودم و به نمایندگی از انجمن ملی سلامت رازی قتل ناجوانمردانه دکتر خسرو علی کردی را به خانواده عزیزشان و هموطنان عزیزی که داغدار این قتل ناجوانمردانه حکومتی هستند تسلیت رو عرض کنم و امیدوارم که این حکومت هر چه زودتر از پای در بیاد. آقای دکتر علی کردی یکی از کردهای دلیر خراسان و وکیلی متعهد و وطن پرست بود و این حکومت همیشه دنبال نابغه ها میگرده، کسانی که باهوشن، زرنگن و میتونن تأثیرگذار باشن اینها رو میخواد حذف کنه، ولی مطمئن باشین که روزهای آخر و پایانی این حکومت را داریم سپری میکنیم و به همین خاطر مهم هست که ما بی تفاوت نباشیم دوستان. امثال آقای دکتر علی کردی و سایر عزیزانی که جانشون از دست دادن، ما در سالگرد قتل ناجوان مردانه محسن شکاری هستیم، مجید رضا رهنورد هستیم و هزاران نفر دیگه که جانشون رو در این راه از دست دادن به هیچ وجه از یادگار نخواهند رفت و قطر قطری این خونها با هم دیگه جمع میشه تا نهایت سر ضحاک را به زمین میکوبه و کشورمان برای قرنها اسیری و بردگی کشیدن از دست این متحجرین مذهبی آزاد خواهد شد و دور نیست روزی که همه با هم در تک تک میدانهای ایران شعار آزادی رو با هم دیگه سر بدیم. پس هموطنان عزیز، شماها بایستی با خودتون بیایید، شماها بایستی قبل از اینکه نوبت شما بشه یکی از عزیزان شما رو از دست بدین و اطرافیانتون از دست بدین، شما بایستی سکوتتون بشکنید، ترس و شجاعت رو به بقیه تزریق کنیم تا بتونیم با همدیگه، ما 90 میلیون هستیم دوستان. پس خواهش میکنم از عزیزانی که تا الان سکوت کردن، شما در تاریخ قضاوت خواهید شد و نگذارید در تاریخ مثل همین جوری که الان از 57 ها یاد میکنیم و میگیم اینا این بلا را به سر ما آوردن، 50 سال دیگه، 100 سال دیگه ماها را نفرین خواهند کرد و میگن نسل 404 نسل 400 سکوت کرد در برابر این همه قتل و کشتار و شکنجه و تنبیه و زندان. به هر حال این روزها کشور ما فقط شاهد قتل و جنایت نیست، هوای سالم نداریم، مردم بیمارند، از همه مهمتر وضعیت زندگی و سطح زندگی سالم مردم ما بسیار افت کرده. از اونجا که در روزهای اخیر همزمان با این آنفلانزا و آلودگی شدید هوا هموطنان عزیزی راهی بیمارستان شدن و بسیاری بیماری های مختلف رو گرفتن و از اونجا که آلودگی هوا تأثیرات دوچندانی روی بیماری های قلبی عروقی و شش و ریوی دارد، به همین دلیل مهمان عزیزی را دعوت کردم. چند وقت پیش مقاله از ایشون در روزنامه کیهان لندن میخوندم، توصیه میکنم حتما عضو کیهان لندن بشید، واقعا یکی از مطالب بسیار خوبی را اونجا میتونید به دست بیارید. ایشون آقای پروفسور دکتر مهدی میرسعیدی از دوستان و اعضای فعال انجمن ملی سلامت رازی هستند که متخصص بیماری‌های قلبی و ریوی هستند و استاد دانشگاه و نویسنده صدها مقاله در این مورد. خب دکتر میرسعیدی، خیلی خوش اومدین به برنامه. در اول برنامه ضمن خوش آمدگویی دوست دارم شما در رابطه با اخباری که در رابطه با آلودگی هوا در ایران در این روزا میشنوین یه مختصری اشاره بفرمایید. با درود به شما نوید جان و بینندگان شما هموطنان در داخل و خارج کشور. ببینید، وقتی در مورد قتل‌های حکومتی میگیم، به نظر من محیط زیست و آلودگی‌ها، غذاها و سمومی که وارد بدن انسان میشن هم باید به عنوان قتل‌های حکومتی در نظر بگیریم. در موزه بهداشتی اتفاقاتی که الان داره میفته در ایران
به نظر من نباید برای ما سورپرایز باشه. اینا مشکلات تولید سمهای مختلف و در عرض 20 سال گذشته و افزایش اون در هوا و آب و محیط زیست ما بسیار بسیار بارز کردن. قبل از اون هم هیچ سرمایه‌گذاری نشده و به خاطر نبود سرمایه‌گذاری درست و هدر دادن پول کشور در جاهایی که به هیچ وجه هیچ ارتباطی به ایران و ایرانی نداره باعث شده که به مرور مشکل بزرگتر و بزرگتر بشه و برسیم به جایی که الان هزاران هزار نفر در خطر جدی مرگ مستقیم با آلودگی هوا باشن. نتیجه من فکر میکنم حالا اینو بحث ببندیم اینجا، فکر میکنم فقط نتونستن نیست، نخواستن این حکومته و الا میتونست متخصصین زیادی در ایران هستن، چه برای آب چه برای آب و هوا، هوای سالم، میتونست اینا رو دعوت کنه به طور حتی پروژه وار به اینا یک کاری رو میداد و ازشون میخواست که این موضوع رو حل کنن. پس فکر میکنم فقط نداشتن نخبه و یا بیخردی این حکومت نیست، نخواست حکومت این بوده که مردم هرچی بیشتر بیمار بشن، ضعیف بشن، که نتونن به مسائل سیاسی و حق شهروندی خودشون برسن. شما در مقالات مقوی اشاره کردین به بیانیه سازمان ملل که هوای سالم را جزء حقوق شهروندی اعلام کرده. از این شروع کنیم به مقالتون بپردازید لطفا. خیلی نکته مهمی رو گفتید نوید جان. واقعیش اینه که هوای تمیز و سالم یکی از اصول اولیه حقوق بشره. سال 2022 سازمان ملل قطعنامه‌ای رو تصویب کرد و اینو به عنوان اصول اولیه انسان بودن قرار داده و من تو اون مقاله به اینم تاکید کردم و بعد از اونم سعی کردم بارها به این قضیه رجوع بکنیم. فکر میکنم این موقعیتی که تو امروز برام به وجود آوردی بهترین جاست که این پیغام به هموطنای عزیز بدم. زمانی که شاهزاده عزیز طرح گارد جاویدان رو مطرح میکنه، ما وظیفمون اینه که بیایم و سپاه بهداشت رو مطرح بکنیم. باید مردم متوجه باشن که آلودگی هوا تنها توی هوا نیست، برای خوراکی‌ها هست و برای آب هست و برای هر چیزی که معنی حیات میده رو مشکل میسازه. مردم عزیز هر روز دارن داناتر و فعالتر میشن و من افتخار میکنم به این و شاهد این تغییرات هستم. چیزی که به نظر من تمام مردم ما میتونیم تو سوشال مدیا حرکات مختلف شروع بکنیم، نشون بدیم که ما این آلودگی نمیخوایم، این حق ماست که هوای پاک داشته باشیم. ببین توی اون مقاله من که واقعا خواهش میکنم هموطنان بخونن، اینا برای اونا نوشته میشه، توضیح دادم که مازوت چرا اول اینا مازوت میسوزونن. به خاطر دلایل مختلفی که شما فرمودید هیچ زیربنایی در ایران ساخته نشد و شاید به خاطر فشارهای سیاسی که از متحد شمالی حکومت داره میاد هیچ وقت اجازه نداد که دومین مرکز بزرگ گاز دنیا که ایران هست گاز رو به مردم برسونه. به جای اون سوخت‌هایی که در نیروگاه‌ها داره استفاده میشه از مازوت هست. مازوت در واقع یکی از محصولات نفت خام هست که بسیار ارزون تولید میشه، هزینه زیادی نداره و اون مازوت رو با آلودگی بسیار زیاد از جمله گوگرد، از جمله نیترات، از جمله فلزات سنگین وقتی میسوزه تو هوای اطراف پالایشگاه و تمام کشور پخش میکنن. ببین دولت موظف برق بده، مردم بی‌برقی رو تحمل نمی‌کنن. برای اینکه برق تولید بکنه داره از سوخت بسیار با کیفیت بد استفاده میکنه تا اونا رو بسوزونه و برق تولید کنه. من تو اون مقاله اشاره کردم حدود 14 تا نیروگاه ایران الان داره مازوت سوزی میکنه. من تو مقاله
که 12 ماه پیش در واقع چاپ شده اشاره کردم که تو پاییز و زمستون وضعیت بسیار مشکل و خیلی پیچیده خواهد شد، به خاطر اینکه 80% از میزان موادی که توی نیروگاه ها داره استفاده میشه مازوت خواهد بود. این مازوت ها یک گوگرد بسیار بالایی دارد، با حدود 4 تا 5% گوگرد داره، نیترات و ترکیبات نیتراته داره که اون باعث میشه که یه غبار سمی بالای شهرها دیده بشه. وقتی مردم اونو دارن تو تهران میبینن، در واقع مجموعه ای از ترکیبات نیترات ها و یک سری از ذرات معلق که پارتیکل مدر یا پی ام بهشون میگیم، اینا هستش که باعث اون چیزی میشه که ما میبینیم یک به نظر میاد یک پتویی از غبار اطراف شهر رو گرفته. شهرهای مختلف ایران جان عذر میخوام در همینجا شما من چیزی که خیلی شوکه شدم جمع سالیانه این مازوت در هوای ایران که بوده 14 تا نیروگاه گفتین استفاده میکنن، بعضیاشون بعضا نه، بوده میلیون ها تن مواد سمی در فضای شهرهای ایران. این خیلی عجیبه این اعداد. واقعا مردم ما آیا به این واقف هستن که این آمار سرطان ها، آمار مراجعه به پزشک، آمار بیماری های قلب عروقی چه تأثیراتی از نظر بدنی و پزشکی روی سلامت مردم میذاره این میلیون ها تن مواد سمی؟ کاملا درست میفرمایید. چیزی که اتفاق میفته اینه که وقتی مازوت سوخته میشه، به خاطر اون نیترات و به خاطر گوگرد بالایی که داره، یک سوخت ناکاملی داره. برای همین هزاران تن ترکیبات سمی و PM2.5 و اون غبار به خاطر سوخت نادرست و مواد شیمیایی رو تو هوا وارد میکنه. و من داشتم عرض میکردم این تنها مال تهران نیست، بسیاری از شهرها و جاهایی که ما این نیروگاه ها رو داریم این اتفاق داره میفته. از خراسان بفرمایید تا استان مرکزی تا جنوب ایران، ما جاهای بسیار زیادی، تبریز یکی از اوناست، جاهای بسیار زیادی این نیروگاه ها رو داریم و مواد سمی داره پخش میشه. از نظر بهداشتی من خیلی سریع برات اینو یه مقداری باز بکنم. اول در بعد انسانی، وقتی که آلودگی های غبار و مواد گوگردی و مواد نیتروژنی و فلزات سنگین وارد هوا میشه، چند دسته بیشترین ضرر و صدمه رو میبینن. یک سری کسایی هستن که بیماری های مزمن ریوی دارن، مثل کسایی که مرض COPD یا برونشیت مزمن دارن، آمفیزم دارن، کسایی که آسم دارن، کسایی که برونشکتازی دارن، کسایی که بیماری های کانجنیتال ریوی دارن، کسایی که سرطان دارن، بیماری های قلبی، کسایی که نارسایی قلبی دارن، عروق کرونر مشکل داره، بیماری های نورولوژیک، کسایی که بیماری های مغز و اعصاب دارن. و تقریبا میتونم بهت بگم هیچ قسمتی از بدن نیست که در امان از این آلودگی باشه، کلیه ها و بقیه جاها، مثلا بچه ها و افراد مسن. دکتر میرسعیدی، دقیقاً افرادی که توی سنهای پرخطر هستن، مثل افرادی که سن بالای 65 سال دارن، بچه ها با این انواع فلزات سنگین باعث میشه که بیماری های مختلف مثل کمخونی ها، مثل صدمات متعدد به ارگان ها و اعضای مختلف به وجود بیاد. اینا خیلی خلاصه شده از چیزایی که وجود داره. حالا کنار اون بروز سرطان‌های ریه، معده، مغز و جاهای دیگه، همه اینا ارتباط مستقیم با آلودگی هوا داره. من چند وقت پیش برای سازمان بهداشت جهانی سخنرانی در همین زمینه داشتم که واقعا با چیکار کرد اینا رو. و این چیزی که میخوام ما وقت من سریع تمام میشه، من میخوام چند تا نکته دیگه هم کاور کنیم. با توجه به این که این مازوت فقط یکی از مشکلات بنزین‌های آشغال و به در نخوری که مردم میدن به مردم استفاده بکنن و ده ها مشکل دیگه، از مردم چه توصیه پزشکی به مردم ما میتونیم بکنیم؟ من نظر فیزیوتراپی اینو بگم که متاسفانه ورزش کردن در هوای آلوده خیلی اشتباهه.
باعث دستگاه تهویه رو در خونه بذارن و یا یه سری تمرینات تنفسی که ما 2 برنامه در این مورد داشتیم، تنفس‌های عمیق شش در هوای داخل منزل صاف و سالم البته اگه باشه، یا بریم بیرون از شهرها 1-2 ساعت اونجاها یه سری تمرین و ورزش بکنیم که هوای سالم تر باشه. حالا نظر پزشکی مردم که رشته شماست بفرمایید که چه نشونه‌هایی میتونه عوارضی در واقع بدن نشون بده که مردم تشخیص بدن خودشون برن دکتر این عوارض آلودگی هواست؟ ببینید در مورد پیشگیری بذارید من خیالتون راحت کنم. پیشگیری یعنی از بین رفتن اون حکومت. ما در عرض سالهای گذشته فقط داریم خرابکاری هایی که این رژیم میکنه در مورد صحبت میکنه که مردم اینجوری بگه کم شید. چرا ما صحبت نمیکنیم که ریشه کنش کنیم؟ به نظر من الان با وجود شاهزاده زمان ریشه کن کردن مشکله، نه زمان این که فقط یه مقداری مرهم روش بذاریم، ترمیم کنیم. بله اون باید ریشه حل بشه. همونجوری گفتی آب و هوا و آب و خاک و بقیه مشکلات ایران قابل حله، فقط اون آدم هایی که باید میتونن بیان درست بکنن باید بیان رو کار. اگر نباشن که نمیشه اینا رو درست کرد. از بین رفتن آلودگی هوا منوط به تغییرات بنیادی در وضعیت اقتصادی و مدیریت ایرانه که اگر این اتفاق بیفته اینا حل خواهد شد. اینا چیزایی نیست که حل نشه. اما در مورد اینکه چه آرزوهایی برای مردم هست، کار تحقیقاتی ما یه چیزی رو داره نشون میده. کسایی که در تماس با آلودگی ها هستن اون بیماری های زمینه ایشون حمله ور میشه، یعنی مثلا دچار تشدید بیماری زمینه ای میشن. کسای دیگه که ندارن دچار اون میشن. یکی از چیزهایی که من بارها میشنوم این که آیا ماسک کار میکند یا نه. خیلی سوال سختیه تو جواب بدی. کدوم ماسک رو اولا داریم میگیم؟ آیا ماسک معمولی میتونه جلوی اینا رو بگیره؟ به هیچ وجه نه. آیا 95 رو میشه آدم همش بزنه همه جا و بتونه اون پارتیکل ها رو فقط کنترل کنه؟ آلودگی فقط پارتیکل نیست، اون سم ها و گازهای سمیه. گازهای سمی جلوشو میگیرد؟ نه نمیگیره. در نتیجه در هر صورت اون خطر هست. توصیه خیلی خوبی که کردی و درستم هست اینه که زمانی که آلودگی وجود داره باید تماس با هوای بیرون تا جایی که میشه کم بشه و داخل خونه ها تا جایی که میشه از سیستم هایی که تهویه به وجود میاره که اونم خودش بحث داره، چه سیستمی درسته، چه جوری از نه هر چیزی که میفروشن. باید در واقع اون تهویه با فیلترهای هیپا تا جایی که میشه کمک بکنه که پارتیکل ها رو بگیره و گازها رو بازم نمیتونه بگیره و پنجره ها نباید باز بشه و اینجور چیزا. همه اینا در شرایطی که کلی از متخصصین بهداشت اعلام کردن که هزاران نفر هر روز به خاطر این آلودگی جانشون از دست میدن در ماه و در سال. واقعا آمار دقیقی نداریم. مشکل اصلی اینه که فقط مسئله هوا نیست، آب، زندگی سالمه. بچه‌ها مدرسه نمیتونن برن، دانشجو سر کلاس نمیتونه به خاطر تعطیلی‌های مداومی که داریم. تمام اقتصاد کشور خوابیده و اینا همه برمیگرده به همین هوای آلوده. فقط تا این یکی از مشکلات کشور ماست. دریاچه‌هایی که خشک میشن به خاطر این آلودگی هوای. شما در مقالاتون اشاره کردین مواد وقتی میشینه از منابع دیگه وارد آبی که مصرف میکنیم میشه. دوست دارم حتما همونجوری که شما هم توصیه کردین لینک مقاله رو اینجا گذاشتیم که 2 دفعه دوستان بریم بخونید. شما آگاهیتون باید بالا بره. این حکومت داره همه کشور رو سوی مرگ دست جمعی میبره مگر این که شماها به خودتون بیاین، چرا که آثار این هوایی که الان تنفس میکنید تا 10 سال روی بچه‌های شما حتی میتونه تاثیرگذار باشه. وقتی این مواد وارد بدن شدن، سرطان هایی که در سالهای آینده پیش میاد، MS هایی که در سالهای آینده پیش میاد، بیماری قلبی و عروقی که در سالهای آینده شما گیرش خواهید شد. حتی بعد از رفتن این رژیم هم ماها بایستی قربانی بدیم به خاطر بیخردی و جنایت های این رژیم. دکتر میرسعیدی، آیا نکته‌ای هست که در این چند دقیقه آخر در رابطه با این موضوع خیلی مهم شما بخواین برای بینندگان بگین؟ حتما. خیلی سریع من شاید تو 2-3 دقیقه اینو فقط عرض بکنم. آگاهی
از صدمات الان مهمه. توجه باید به اینا کرد. ما کمبود آب داریم، ولی میبینید تو اون مقاله توضیح داده شده کیفیت آبمون هم داره آسیب میبینه. ما در مورد گوشتمون که از دامپروریا میگیریم اونم داره تأثیر میبینه. گیاهای سطحی داره پر سم میشه و میزان سرطان تو ایران میره بالا. از اون طرف میگیم چرا سرطان داره زیاد میشه، میگیم چرا بیماری قلبی عروقی تو کشور زیاده. خب اینا همه دلیل دیگه. ما چه چیز دیگه ای میخوایم؟ و اینا همجوری که عرض کردم دیگه زمان این نیست بگیم با این کار 10% ریسکو بیاریم پایین. باید به صورت ریشه‌ای حل بشه. من اعلام وضعیت بحرانی در وضعیت بهداشتی ایران میکنم. من میبینم که ما ثانیه به ثانیه هزاران نفر رو از دست داریم میدیم و تا زمانی این که نتونیم به صورت اصولی مشکل حل بکنیم نمیتونیم جلوی این فاجعه رو بگیریم. ببینید دکتر میرسعیدی عزیز و همونجوری که اشاره کردین راه حل این کار فقط سرنگونی این رژیم هست که امیدواریم با آگاهی و بیداری که مردم ها به دست آوردن و با اون شجاعتی که از امثال دکتر علی کردی و سایر جانباختگان راه این انقلاب به ما تزریق میشه، همه مردم ما بتونن این سکوت را بشکنن. باور کنید این حکومت، من بارها گفتم، در کمتر از 1-2 روز اگه سیل میلیونی مردم بیاد بیرون سرنگون میشه. مهدی جان، من دوست دارم جمله آخر رو به شما بسپارم و امیدواریم که روزی در ایران جشن پیروزی رو برگزار کنیم. مردم از ایران، واقعیت اینه که هیچ چیزی، چه پول چه امکانات که تو ایران دارید نمیتونه سلامت شما رو تضمین بکنه وقتی که آب سالم، هوای سالم، غذای سالم ندارید. توجه بکنید، اینا خریدنی نیست. اینا باید تغییر پیدا بکنه، باید ساخته بشه. به نظر من این حق هر ایرانیه که از سلامت برخوردار باشه. باید تا جایی که میشه جلوی این خرابکاری‌ها رو بگیرید. و یک خواهش بزرگ دارم از همکارای خودم داخل کشور. خیلی از سازمان‌های پزشکی ایران مثل فرهنگسرای علوم پزشکی، فرهنگستان علوم پزشکی و بقیه آلوده به رژیمن. همکارای عزیز، به مردم کمک کنید که درک بکنن چه خطری وجود داره و چی کار باید بکنن تا جایی که میشه یه مقداری خطراتشون کمتر بشه و تا جایی که میشه بتونن زندگی رو بهتر انجام بدن، هرچند که آینده دست خود مردم ایرانه. درود بر شما. دقیقاً به نکته خوب اشاره کردین. اگر صدها هزار کادر درمان که روزی 10 تا 20 نفر از بیماران و مردم عزیز کشورمون رو ویزیت میکنن و میبینن، لااقل با اونهایی که نیاز به آگاهی دارن آگاهی بدید. در رابطه با همین هوای سالم شما میتونید یک انقلاب ایجاد بکنید. کادر درمان عزیز، امیدواریم که همونجوری دکتر میرسعیدی هم گفتن، شما علیرغم سختی های کاری و فشارهایی که توسط بیخردی و بی مدیریتی این حکومت بر شما تحمیل شده، همچنان به فکر مردم ایران باشید، همونطوری که تا حالا بودید، و با آگاهی دادن به مردم ایران بتونید در آینده ایران نقش و گام بسیار مهمی را با رهبری شاهزاده رضا پهلوی برداریم و همه با هم بتونیم ایرانمون رو آزاد کنیم. در اینجا ضمن تشکر و قدردانی از پروفسور دکتر مهدی میرسعیدی، تا هفته بعد و برنامه بعد شما رو به خدا میسپارم، با امید آزادی ایران، پاینده ایران.